نیرو بیا دیگه. سلام آقا. بعد از اتفاقاتی که افتاد یه ذره بیخیال شدیم، یه ذره فاصله گرفتیم و اینا. گفتم هر چی میخواد بشه دیگه. آره ولش کن. خیلی استرس داشتم اولش دیگه. محسن گفت ولش کن، حالا بذار زندگی عادیمونو بکنیم ببینم چی پیش میاد. آره احساس کردم شما هم اذیت میشین مثلا داستانا اینجوری دیگه. زندگی ما اونقدر استرس داره دیگه، استرس ما دیگه به شما وارد نشه حداقل. الان هم داریم میریم. چی شد؟ ببین استرس خودش داره میاد دنبالمون. الان داریم میریم خریدهای ناشناخته. یعنی چی؟ یعنی بریم یه چیزایی که تا حالا نخوردیم و ندیدیم و نچشیدیم و ننوشیدیم و تست کنیم. آره بخریم و تست کنیم. خوراکای استانبول رو بریم بخوریم، چیزایی که تا حالا نخوردیم بریم فروشگاه بخریم بخوریم، واسه شما هم بگیم که چه طعمی داره، خوشمزه است، بدمزه است، چجوریه. آره که اومدین استانبول بدونید چی بخرید حداقل. اینجوری خیلی بهتره. الان اومدیم میگروس. این میگروس نیست، این گریش یعنی ورود. میگروس یکی از فروشگاه‌های تقریبا خوبه، یعنی همه جا هست، شعبه داره. چیزی در مورد میگروس ها بگم، مثلا این می‌بینی نوشته میگروس، اون ام اولی اگه بشه 2 تا یعنی فروشگاه بزرگتره، اگه بشه 3 تا بزرگتره، تا میرسه به 5 تا. 5 تا بهش میگن بشم میگروس، یعنی میگروس بزرگ گنده. نمی‌فهمیدم من. از راز اول الان یه دونه ساله برای خیلی بزرگه. خیلی بزرگه. آره خودش هایپره دیگه. بریم تو اینم چی داره. بریم. هیجان داره. می‌خوام چیزایی که تا حالا نخوردم بخورم. بریم. این چیزی که خریدیم انگوره. ما تا حالا انگور نخوردیم. نه شوخی کردم. این برای چالشه. این برای چالشه. یه چالش می‌خوایم بگیریم، ویدیوشو به زودی میذاریم، خیلی جالبه. زور انجیرو اون دستینا. نه بابا نمیخوریم، ارزونه هم کیلو 89. اگه دوست داری بخر دیگه. بخر بزنیم بر بدن کاون. بچه نمیدونستیم چیه، زدیم چت جی پی تی گفت یه نوع طالبیه مال یکی از شهرهای ترکیه است. بعد خیلی شیرینه. حالا زرده بهتره، اون لکه داره به نظرم بهتره، رسیده تره. اینو برمی‌داریم دیگه ببینیم چه جوریه. اولیشو برداشتیم بریم ببینیم چیه. توش موزه ولی به نظرم. تندونا رو ببین موزه. خیلی بزرگه اینا. نمیشه 20 کیلوه. اومدیم تو نوشیدنی‌ها. خیلی چیز عجیب غریب اینجا هست. اینا چاییه. چای با طعمای مختلف، لیمو، انبه، تندونه. سرد مگه میشه؟ بکنم خیلی بدمزه. خیلی چای میخوری یا بیا سردش هم تست کن. حالا تست میکنم ببینم چه جوریه. اینا چیه؟ یه چند تاشو میگیریم بریم تست کنیم. از این چایو بگیریم. آره تا حالا نخوردیم. لیتر بگیریم. بچه چه طعمی برداریم؟ شما نظر بدید. لیمویی، هلو، شما این دراگون چیه نمیدونم. ما کلی خرید کردیم، کلی هم چیزای ناشناخته خریدیم، ولی حالا اینا رو لازم داشتیم دیگه گفتیم یو بخریم. آره تخم مرغ اینجا رو نخوردیم تا حالا. ببین چه جوریه. مرغش فرق داره واقعا. اگه یادتون باشه بچگی خیلی بیشتر مزه داشت. آره یه بوی خاصی نمیداد. ببین چقدر خرید کردیم. چه خبره؟ دیروز 2000 لیتر خرید کردم با سامان اومدیم، امروز هم 1700 لیتر. دیروز همون 2000 لیتر شده. 4 میلیون الان هم نزدیک دوباره 4 میلیون خرید. پلاستیک هم خود حساب می‌کنی. آره بچه‌ها اینجا پلاستیک مجانی نمیدن مثل ایران. پول باید بدی به پلاستیک بده. پلاستیکا ولی مجانی مال نونا، ولی بکشی رو سرت خفه نمیشه. خیلی نازه، هوا از توش رد. پس بریم قدر ایران خودمونو بدونیم. نیفتی تو این دوباره. پس بریم خونه چیزای ناشناخته رو آنباکس کنیم و بخوریم ببینم چیه. بریم. بزن خوراکی‌های ناشناخته. یه نازلی دید که کلی خوراکی خوشمزه خریدیم، گفت منم میخوام بیام تست کنم. من خیلی ذوق دارم بفهمم مزه این چه جوریه، پس اول اینو تست. نه اونو میذاریم آخر. دوست دارم اول بفهمم. کلی چیزای ناشناخته داریم، هنوز معلوم نیست چی به چی. من اینو خیلی دوست دارم تست کنم. چیه؟ پس میذاریم
قبل این چای باورت میشه؟ فکر کردم آب میوه هست. چای با طعم هلو. اینم چای یخ با طعم هلو. بچه اگه فهمیدین این چیه ولش کن، من بهتون میگم این یه انجیر ترکیه. بنوش ببینیم چیه. اولین نفر من تست میکنم. بعد اینکه تست کردم همیشه میریزه همیشه. اصلا مزه چای نمیده. مزه چی میده؟ آب میده. همین چای نداره راست هم میگه. چای نداره چجوریه؟ ولش کن بریم بعدی. نه فکر کنم کافئین داره مثلا، ولی طعم هلوه، بیشتر طعم هلو میده. آب هلو مثلا. آره یکم تهش اینجا کن. آره چای میده. یکم مزه ببینم ببینم. ولی اصلا جای چایو نمیگیره. واسه یه بار دیگه من میکنم. طعم مزه چایو میده، خیلی خوشمزه است. آره وقتی من دارم اینجور میکنم معتاد شدم. چای میده. اولش که نه اصلا مزه چای نمیده، حالا دیگه داره معتادش. خیلی خوب بود، امتیاز بدیم. خب 1 تا 10. 1 تا 10 5. من 7 میدم بهش. خوب بود، طعمش خیلی دوست داشتم. من وقتی اینجوری میکردم و مزه میکردم مزه چای میداد 10. یعنی خیلی خوب بود. خب اولیش که خوب بود چای لیپتون با طعم هلو خیلی خوبه. بعد شکرسیزم روش زده، یعنی بدون شکر نداره، بدون قند. بابا اینو بذار آخر میگم. ببین داره گولم میزنه. آخر باشه. سب کن اونو تست کنیم بعدش اینا. حالا میگی اینو بذار آخر باشه. این میدونین بچه چیه؟ حدس بزنید چیه؟ من اینو میبینم فکر میکنم مزه توت. این توته؟ این اولا که توت نه و توت فرنگی. دوما این اناره، این توت فرنگی. به جوری میگه اینو میبینم موجود. بعدش هم این نه اناره نه توت فرنگی، این دوغه. دوغه، یه شاد دوغ غلیظ. بکنم خیلی غلظتش بالاست. این دوغه با طعم انار و توت فرنگی. آها. من همینو داشتم فکر میکردم، میخواستم به بچه ها بگم. بدیم کابل تا تست کنم. ترکا چون خیلی دوغ دوست دارن، به نظرم با همه چی، یعنی همه طعمشو میارن. این دوغ نکنید. باز کن رو ببینم چیه؟ دوال ببینم چی پروبیوتیک اکتیویتی. دوال مگه دوغ نیست؟ نه آیران میشه. نار، به انار میگن نار. خرگوش. بذار یه لحظه الان من بهت میگم. گوشیت کو؟ شیره. تست کنیم. چه داره منو در میاری؟ صبرمش بزنم. تست میکنیم، اگه نفهمیدیم از چت جی پی تی میپرسیم. یه تست کنیم هم نمیفهمیم چیه. یکی نکنم بفهم. چیه؟ این چه کوفتیه دیگه. اگه چیزی تو نشد میخورم. مزه چون نمیدونیم چیه. یه مزه خاصیه. خیلی خوشمزه. دوغه ولی شیرینه. ویتامین B و C و D هم داره. نازی به عشق این شکلات ها اومده. بچه دراز. برو بچه ها نشون بدم. بچه این اینجوریه. چیز خوشگله، خوش مسماییه. نگاه کنین این اگه بخورین نمیخورید. اگه بخورین وسطش اینجوریه دلتون میکشه. حتما بیاین ترکیه اینو بخرین نگاه کنین. اگه بخورین توش خیلی خوشمزه به نظر میاد. برندش هم برند اتیه. آره اتی یکی از معروف ترین برندهای شکلات و تنقلات و اینجور. اول من میخورم دیگه شما دو. باشه. نه اول من. اول مامانی. اصلا با هم میخوریم. 1 2 اینو خور. طعمش شیره. منده بود. اینو خوش میده. این خیلی خوبه. اینو امتیاز ندادیم بچه ها. این چرا میدی؟ که 3
تو؟ من 2. من 2 میدم. خوبه، چیز خوبیه. اینو چند میدی؟ از 10 8. شما؟ 4. 4 خیلی خوشمزه بود که. جواب خب کشتی. من 11 از 10 از 10 چجوری 11 میدی؟ تا 10 بیشتر نمیشه. ببخشید من 6 میدم. 6 فکر کردم اون قدم. من بهش 7 میدم چون به نظرم خیلی خوشمزه بود و لیاقتش رو داشت. من اینو دیگه باز کردم دیگه باید بخوریم. اونم اتیه. برونیه. برونی دیگه میدونی چجوریه بافتش و اینا. چرا اینجوری میکنی به هوادارا تماشاگران؟ بذار من از نزدیک نشون بدم به بچه‌ها. اینجوریه بچه‌ها برونی. برونی ایران هم خریدیم خیلی خوشمزه بود. ببینم برونی اینجا چجوریه. اینجا دیگه صادر کننده شکلات هست. نه شکلات ایران الان خیلی خوشمزه شده. شکلات ایران نداره که بابا وارد میکنه. وارد چیه؟ فرمنده اینا خیلی خوشمزه. اینا خوشمزه. نکنه کیکه. مثل حالت کیک واره. اینجوریه. کیکی که روش کاکائوه. من بخورم. عاشق این مدل کیک ها، مدل شکلات هم که نرمه لطیفه. خیلی خوشمزه است. ترکیب کیک و شکلات و از این مدل شکلات ها. اول من خیلی خوشمزه بود. چند میدی؟ من 1 تا 10 7 میدم. 7 اینجوری کردی؟ نه 8. منم بهش 8 میدم. منم خیلی 8 خوشمزه. 3 تا 8 گرفت. الان این از همش بهتر بود. با شیر. نوبت منه. نگاه کن مثلا دوبه شکلاته؟ نه دوبه شکلات نیست. دوبه این بیفر دوبه بیفر. اینجوریه بچه ها. سالت دوبه شکلات ساختنش. اینو ساندیس گرفتیم بچه ها. ساندیس هم دارم؟ ببینم چجوریه طعمش. به نظر نیست خوشمزه نیست. نظرم از این اینو باشه خیلی شیرینه. مزه دوبه شکلاته. پسته نیست؟ چرا دیگه پسته‌ای؟ دوبه‌ایاش پسته‌ایه. این هم برام. آخرش باید بگیم چجوریه. من 10 میدم. 10 ویفره ولی پسته‌ایه. ویفر پسته‌ای من نخورده بودم. من 20 میدم. ویفر داخلش از این مواد دوبه شکلات پسته. میگم من 20 میدم. نمره 20 خیلی خوشمزه است. بشنم اینو باز کنیم بخوریم. ساندیس رو باز کن ببینم چجوریه. ساندیس این زده بچه ها لیفالیف برو اینجیرلی فیندیکلی. اینجیرلی که میشه اون انجیر، فیندیکلی هم میشه اون فندق. خیلی زبانتون خیلی زحمت کشیدن برای زبانشون. همش فارسی. اینم بچه ها مال همون اتیه. خب اینو من باز کردم. شما بفرمون. اینو بچه 13 لیر گرفتیم. ساندویچ چند ایران؟ 20 تومن باید باشه. خب اینم هم حدود 30 تومن هست دیگه. آره 30 تومن. بچه ها من عاشق این شدم. همشو داری میخوری یا بابایی؟ بچه داشتم توی ذهنم میگفتم حالا دندونم خراب نشه. توی ذهنت میگی؟ چی کار داری میکنی؟ بیا اینم دیگه بهم میگه از بس تو گفتی. همه چیه؟ چند میوه؟ همون ساندیس خودمونه. هیچ فرقی نداره. خودمونم بدتره. خب اینو باز کنیم. این مثل حالت این پروتئین بارا هستا. من اینو نمیخورم. اینا رو شما نمیپسندین اصلا. من اینو نمیخورم. دوست ندارم. خوبه. من اینا رو خیلی دوست دارم چون که مقویه فقط و اینا خوشمزه نیست. راست میگه خوشمزه هم هست. فندق و انجیره طعمش. ساندیسه من 1 میدم. 1 ساندیس اصلا مزه هیچی نمیده. ساندیس ایران حداقل سیب موز میگیری خیلی خوشمزه است. یعنی نسبت به ساندیس ایران 1 میدی؟ آره دیگه. نسبت به ساندیس ایران من 7 میدم. خب حالا بریم اینو باز کنیم. 7 شد. بخور نوش جان. چون که مقویه بهش 7 میدم.
ولی آنچنان خوشمزه نه پورتو این بار نباید خوشمزه باشه دیگه ویتامین خوشمزه است منم بهش حالا بریم اینو باز کنیم. اوه شانسیه شانسی توی باکس جعبه اسباب بازی داشت آدم داره چی داره شانسیه چجوریه 3 تا داره دیگه هر کدوم یکی باز کن زردشو میدیم بابایی قرمزش هم من صورتی بوی آدامس میده صورتی رنگ عشق منه فقط. بریم برای آن باکس. خب اینو که باز میکنید بچه ها یه دونه جعبه دیگه داره پرش کنیم یه دونه جعبه وای وای اونا تو چی داری؟ وای اینا یا پشو آدامس یه دونه آدامس داره به بدترین شکل ممکن چه خوبی میده آدامسه از این چاپا هم داره این چاپا که نمیچسبه است باحاله اینجوریش کردم آدامس اینجوری نداره آدامس ناستالژی یا خیلی بوی خوبی میده آدامسه چیه؟ 0 تا 3 ساله نباید استفاده کنید چرا اینو میزنن دلیلش؟ چون که تو دهنشون میکنن ممکن خفه بشن بعد. بله پس کجا میگونی؟ آره دیگه آفتابه گالون بنزین داره کارتر رو بذارید جا کارتیه یه چیز چه مسخره فوق مسخره آه مال من از همش بهتره چیه؟ ببین قفله قفل کلید بچه اینجوریه ببین قیافشو یه چیز حالت رمز هم داره بعد اینجوری میکنی باز میشه کار میکنه الان قفل شد الان ببینید باز شد وای فکر کنم 35 لیر بود اینم از این دیگه چی مونده؟ یه دونه چیپس مونده که نمیدونم چیپس نمیدونم چیه مونده؟ روش یه سری چیزای عجیب غریب داره اینجور حالتیه بچه ها تو شربتیه نمیدونم شربتی داره سیادونه است بفرمایید مزه است بکنم سیادونه روشه حشیشلی و کروتولموش حشیش داره نخور خوشش اومده اینجوری شده چیه مگه چی خوردی؟ توهم زدی؟ ایلو خیلی خوشمزه بودی خوشمزه است ولی حالا با تحقیق کنی ببینم چیه من 6 میدم بهش من 5 میدم 5 خیلی خوشمزه است 5 این از اون پنیراست که تو سالاد میریزن میخورن لور پنیر حالا نخوردم ولی همیشه دوست داشتم تستش کنم این خالی هم میشه بخورید سبکه یه جوریه که مثلا میشه راحت و بعد خیلی هم چیز نبود گرون نبود مثلا این نیم کیلو شد 50 لیتر مثلا 100,000 تومان اینا شد بعد این چربیش هم خیلی کمه چربیش کمه واسه کسایی که میخوان رژیم بگیرن خیلی خوبه کشک میده از کشک میده انگاری کشک داری میخوریم کشک تره کشکه چون کشک نمیدونن چی بهش میگن پنیر میدونستی اینجا اصلا کشک ندارن کشک نیست حالا نوبت اینه بالاخره بوی خطرناک ازم بده مامانی عزیزم خوبه حالا مرسی بایستا نه این خربزه است دیگه نه؟ آره اه؟ خیار میده چرا خیار میده بیا بخور بابایی خیافشو خیار میده چرا باید خربزه بوی خیار بده خیلی هم نرمه خوبه شیرینه؟ دیرینه خیلی خوبه تهش بوی خیار میده ولی در کل خوشمزه است من بهش 10 داد این تخمه هاش هم مثل تخمه ایرانی ولی مجتبی میگه من 2 ساله دارم اینو میبینم اصلا نخریدم تستش کنم ببینم چیه
آره مثلا من وقتی که میدیدم فکر میکردم یه چیزی مثلا سفت و مثلا بی‌مزه است. من فکر می‌کردم چیزه هندونه است. مثلا ایران نیست که 10 مدل خربزه گذاشته باشه که همین یه دونه فقط بود. بعد تو میوه فروشی‌هاش ولی نمیدونم شاید باشه. یه چیز بگم مثلا اینجا من خربزه مثلا خربزه مشهدی و اینا ندیدم. آره اون حالت گردا هست ملونه چیه؟ آره اونا فقط اونم بعضی جا دارن بیشتر از اینا دیدم. این خیلی زیاده. اسم عجیب غریب داره. حالا اینجا پایین می‌نویسیم. من بهش 9 میدم. خیلی خوب بود به نظرم. منم میوه‌های آبدار خیلی دوست دارم. من چون خربزه مشهدی خیلی دوست دارم اون 10 به این 9 میدم. اگه بخوای اینا رو دوباره بخری یه بار دیگه ببینی بخری کدومش رو برمیداری؟ خربزه رو من برمیدارم، این برونیه رو برمیدارم، این ویفره اونم آره اینم آره چایه من خیلی دوست داشتم. من خربزه که حتما برمیدارم، پنیرم برمیدارم خوشمزه بود، اینم برمیدارم. این آره این واسه صبحونه خیلی خوبه. خربزه و پنیر رو با این آره دیگه داره صبحونه میخوره دیگه. این آره نونم برد واسه صبحونه. نازلی اگه بره خرید همه اینا رو ببینه کدومو برمیداره؟ اول اینا رو برمیدارم. شانسی اینا رو برمیدارم با شکلات و شانسی دیگه. اینم برمیدارم. نازلی میدونی چی واسه خریدم واسه صبحونه؟ کره بادام زمینی با حلوا شکری که دوست داری. بچه‌ها این بود از خریدهای ناشناخته پارت 1. اگه دوست داشتین بگین تا پارت 2 بریم این مغازه‌های خیلی بزرگ از اینا که توش گم میشه آدم بریم اونجا چیزای عجیب غریب بیشتری بخریم. بچه دوست داریم پارت بعدی بازم از این مدل غذاها بخریم، از این مدل خوراکی‌ها بخریم یا غذا بخریم، غذای ترکی، غذای استانبولی بخریم. این هم ایده خوبیه. حتما لایک رو بزنید، سابسکرایب هم یادتون نره، کامنت هم بکوبین یادتون نره. آفرین. ویدیو بعدی باید بریم یه جای گنده من خیلی خرید کنم. خیلی من دیگه چای نمیخورم، من همشون همین چای درست گرم